این روزا اگه چند ساعت توی اینترنت ول بچرخی امکان نداره به اسم اندرو تیت بر نخوری یا حداقل یه عکس یا یه ویدیو ازش نبینی. واسه کسایی که نمیدونن میخوام یه خلاصه از زندگی این آقا براشون بگم. اندرو تیت یه فرد مشهور ولی ثروتمنده که زندگی خیلی عجیب با بالا و پایینای زیادی رو پشت سر گذاشته. این آقا توی سال 1986 توی واشنگتن از یه پدر و مادر آمریکا انگلیسی به دنیا آمد. پدرش یه استاد شطرنج حرفه‌ای بود و به خاطر همینم اندرو تیت توی 5 سالگی به شطرنج باز حرفه‌ای تبدیل شد. اندرو تا سال 2005 زندگی خاصی را نداشت، ولی از اون سال به بعد وارد ورزش‌های رزمی شد و چند تای عنوان قهرمانی کسب کرد. بعد از اینکه یکم مزه شهرت رو چشید وارد صنعت تبلیغات شد. اندرو بعد از یه مدتی شروع به فعالیت جدی توی شبکه‌های اجتماعی مثل توییتر کرد و از اینجا بعد بود که زندگی واقعی این مرد شروع شد. اندرو تیت به خاطر اظهار نظرهای عجیب که توی توییتر میکرد خیلی زود تونست به شهرت چند برابری برسه. تیت مدام حرفایی راجع به نژادپرستی و زن ستیزی میزد و به خاطر همینم به شخصیت منفور بین مردم خصوصا خانم‌ها تبدیل شد و در نتیجه از اینستا، یوتیوب و توییتر و چند تا پلتفرم دیگه به صورت موقتی بند شد، ولی خیلی زود پشیمون شد و شروع کرد به عذرخواهی کردن از مردم. اندرو بعد از این ماجراها سبک خودش رو 180 درجه تغییر داد و از اون به بعد بیشتر ویدیوهای راجع به ایلومیناتی و ماتریکس و نکات انگیزشی میساخت. حتی بینم قانع نبود و یه دانشگاه مجازی توی تویچ به اسم دانشگاه هاستلرز راه انداخت و اونجا پکیجای آموزشی و راههای پول درآوردن رو به مردم میفروخت. جدایی از اینا، اندرو با سرمایه‌گذاری‌های آنلاین و همکاری با سایت‌های شرط بندی کلی پول آنچنانی به جیب زد و با این ثروت یه حال اساسی به خودش داد. از دارایی‌های این بشر میشه به خونه‌های مجلل، خودروهای سوپر اسپورت و هواپیمای شخصی یا حتی پارتی‌های مختلط آنچنانی اشاره کرد. اندرو تیت همینطور توی کلکسیون خودش یه بوگاتی شیرون مسی رنگ داره که راجع به اون یه جمله معروف گفته و اون اینه: بوگاتی تو چه رنگیه؟ اندرو تیت این جمله رو در جواب به یه نفر وقتی که رنگ بوگاتی شیرونش رو مسخره کرد گفت. ولی خودمونی ما این جمله رو فقط باید به معلم ریاضی بگی که صبح ساعت 7 با پراید میاد مدرسه و میخواد از دانش آموزا امتحان بگیره و راه و رسم زندگی و به اصطلاح پولدار شدن رو بهشون یاد بده. حتما براتون جالبه که بدونید این آدم تا حالا به ارتکاب چندین جرم ریز و درشت متهم شده که از جمله اونها میشه به قاچاق انسان و تشکیل یه باند خلافکاری سازمان یافته اشاره کرد. حیف که یوتیوب دست و بالمو بسته و الا کلی اتهامات دیگه هم هست که نمیتونم بگم. اندرو تیت کلن آدمیه که هرچی تو مغزش باشه رو به زبون میاره و کلن اعتقادی به ادب و سانسور نداره و از این نظر خیلی شبیه امیر تتلو و آیسان اسلامی خودمونه. چند وقت پیش پلیس این بشر رو دستگیر کرد، هم به خاطر اتهامات هم به خاطر اینکه واقعا هر چه از مغزش رد میشد رو به زبون می آورد. اصلا براش مهم نبود که ممکنه چه دردسرایی براش درست بشه، ولی این کار جواب نداد که هیچی، بلکه برعکس، چون اندرو تیت توی فیلم و عکسایی که از روز دستگیریش منتشر شده بود سیس عقاب گرفته بود و اصلا انگار نه انگار که توی یه دردسر بزرگ افتاده، نهایتا پلیس مجبور شد که آزادش کنه. نتیجه دستگیری کچلخانه هم هیچی نبود به غیر از این که تونست کلی با این سیس عقابی که گرفته بود تبلیغات کنه و واسه خودش طرفدارای جدیدی دست و پا کنه. اندرو تیت برای عضو شدن مردم توی به اصطلاح دانشگاهش حق اشتراک ماهیانه $20 از اعضا دریافت میکنه و باید بدونید که وبسایت اندرو تیت در حال حاضر بیشتر از 200,000 دنبال کننده داره و این یعنی ماهانه بیشتر از $10 میلیون. میزان دارایی‌های اندرو تیت اصلا مشخص نیست، ولی اون اعلام کرده که ثروتش از $1 میلیارد گذشته. جالبه که بدونید فقط ارزش کلکسیون ماشیناش بیشتر از $85 میلیون. جالبه که بدونید اندرو تیت یه برادر و یه خواهرم داره که بیشتر با برادرش میپره، چون بعد از جدایی پدر و مادر اندرو این دوتا برادر زندگی با مادرشون رو انتخاب کردن، ولی برعکس کلا با خواهرشون هیچ رابطه‌ای ندارن. اینم باید بدونید که اندرو تیت حتی واسه رفتن به مراسم خاکسپاری پدرش به خودش زحمت نداد و عوضش به قرار کاری رفته بود. میگن قلب آدم با مال دنیا سیاه میشه ها، همینه.